انقدر با همه چی کنار نیا. انقدر به خودت نگو بی خیال، عیب نداره. چون تهش میبینی همه عادت کردن که تو همیشه اوکی باشی، که تو همیشه بفهمی، که تو همیشه ببخشی. ولی کی تو رو میفهمه؟ کی هوای تو رو داره؟ من میدونم چی تو دلت میگذره. من میدونم چقدر سخته که هر جا میری زیادی باشی، که انگار همیشه یه چیز اضافه‌ای، یه حضور بی اهمیت، یه آدم که فقط وقتی لازم باشه به یادش میافتن. میدونم سخته که بری، سخته که فاصله بگیری، سخته که یه روزی بفهمی آدمایی که حاضر بودی براشون هر کاری بکنی بدون تو هم راحتن، ولی موندن تو جایی که ارزشتو نمیفهمن سخت‌تره. هر بار که خودتو خانه میکنی اشکالی نداره، من قویم، من درکم زیاده، در اصل داری یه تیکه از خودتو جا میذاری. یه روز میرسی به جایی که دیگه چیزی ازت نمونده، جز لبخند مصنوعی که همه فکر میکنن واقعیه، جز یه آدم که هیچ کس نمیدونه چند بار خودش رو جمع و جور کرده که باز لبخند بزنه.